یه ویدیو خوب با صدای بد هیچ وقت دیده نمیشه. یه میکروفونه که میتونه بازی رو تغییر بده. سنهایزر یا رود، دیجی های یا هالیلند جدید، همه خوب و با کیفیتن اما گرونن برای شروع تولید محتوا. برند بویا بود که میان رده بود و قیمت مناسبی داشت. اما اگه کم هزینه تر بشه همون کیفیت یا حتی بالاتر رو داشت، چرا که نه؟ یه محصول اقتصادی از گرین لاین اینجاست. میخوایم تا آخر این ویدیو فلکس مایک دو رو بررسی کنیم، ببینیم ارزش داره که با این قیمت کم همچین میکروفونی داشته باشیم یا نه. اولین چیزی که برای خرید میکروفون باید بهش دقت کنید اینه که متناسب با دیوایسی باشه که برای فیلمبرداری ازش استفاده میکنید. یعنی اگه با دوربین میخواید فیلم برداری کنید، میکروفون باید قابلیت اتصال به دوربین رو داشته باشه. اگه با گوشی آیفون دارید این کارو میکنید، باید پورت لایتنینگ داشته باشه. اگه با گوشی اندرویدی یا آیفون های 15 و 16 این کارو میکنید، حتما میکروفون باید قابلیت اتصال به تایپ سی رو داشته باشه. حالا میکروفونی که اینجاست قابلیت اتصال به پورت لایتنینگ و تایپ سی رو داره، اما قابلیت اتصال به جک 3.5 میلیمتری رو نداره. اینطوری اگه با هر مدل گوشی میخواید فیلم برداری کنید، بدون نیاز به تبدیل اضافه یا وسیله دیگه‌ای میتونید از همین میکروفون استفاده کنید. پورت خود ریسیورش تایپ سی و یه تبدیل لایتنینگ داخل جعبش وجود داره که برای اتصال به آیفون های 14 به قبل به کارتون میاد. محصولی که باز کنید با یک کیس روبرو میشید. روی کیس یه نمایشگر داریم که شارژ شدن داخلی میکروفونا رو نشون میده و درصد شارژ خود کیس رو. بعد از باز کردن در میبینید که دو تا میکروفون اینجا داریم که میتونید برای 2 نفر استفاده کنید یا یک نفر میتونه به 2 تا سمت یقه یا مثلا 2 سمت پیرهنش متصل کنه که صدا رو بهتر بگیره، حتی تو چرخش سر. گیرنده تایپ سی دستگاه هم همینجا قرار گرفته داخل کیس. البته این گیرنده نیازی به شارژ شدن نداره چون به خود گوشی متصل میشه و اون زمان از گوشی داره برقشو میگیره. فقط برای نگهداری اینجا قرار گرفته. خود میکروفون ها رو که یه نگاه بهش بکنید، مهمترین ویژگیش یا بهترین مزیتش وزن کم، سبک بودن و کوچیک بودنشه. میکروفون خیلی کوچیکه، در حدی که خیلی از جاها میتونید استفاده کنید بدون که دیده شه. یه گیره پلاستیکی داره که میتونید ازش برای اتصال به یقه، پیرهن یا خیلی جاهای دیگه استفاده کنید. یه دونه کلید داره که بین حالت نویز ریداکشن و حالت معمولی تغییر حالت میده. روی میکروفون ها 2 تا نمایشگر داریم، یه دونه چراغ سفید رنگ و یه دونه چراغ سبز رنگ که تو حالت سفید رنگ حالت عادی و تو حالت سبز رنگ حالت نویز ریداکشنه. جالبه که این تو با این ابعاد کوچیکی باتری 60 میلی آمپر هم کار شده که تقریبا 4-5 ساعت میتونید ازش استفاده کنید. البته تو حالت نویز کنسلینگ یا همون ریداکشن یه مقدار باتری بیشتر مصرف میشه. بعد از اینکه شارژ میکروفونا تموم شد، فقط کافیه داخل کیس بذارید. کیس شروع به شارژ کردن میکروفونا میکنه و تقریبا میتونه 2 بار میکروفونا رو شارژ بکنه. در واقع نسل جدید میکروفونا که کیس دارن هم کمک میکنه که راحت بتونید حملش کنید، هم نیازی نیست که هر کدوم از اینا رو جدا به شارژر متصل کنید. داخل کیس شارژش انجام میشه. خود میکروفونا از این ابرهای بادگیر سرشون هست که کمکتون میکنه صدای با کیفیت‌تر ضبط کنید. صدای باد نیفته، حروفی مثل ب و پ و اینجور داستانا هم بهتر و با کیفیت‌تر ضبط بشه. اما میکروفون مهمترین کارش ضبط صداست و چیزی که اهمیت داره وزنش و ویژگی‌هاش و کیسش ممکنه باشه، منتها همه اینا کم اهمیت‌تر از کیفیت ضبطه. پس بی برو برگرد بدون تعلل بریم سراغ تست. ما همیشه تو ویدیوهامون از میکروفون رود استفاده میکنیم. الان هم صدایی که دارید میشنوید از همین میکروفون ضبط شده. منتها از این لحظه میخوایم صدا رو تغییر بدیم. صدایی که دارید میشنوید از میکروفون گرین ضبط شده و این تفاوت صداییه که بین این 2 تا میکروفون وجود داره. برای اینکه تست بهتری براتون انجام بدیم فقط به داخل استودیو اکتفا نمی‌کنیم. الان میریم بیرون استودیو، توی محیط دیگه هم تست رو انجام میدیم، به علاوه اینکه می‌خوایم نویز کنسلینگ و حذف صدای اطراف هم اونجا مقایسه بکنیم. یه نکته که هست اینه که گیرنده و فرستنده یعنی میکروفون از گوشی که دارید ضبط می‌کنید میتونه تقریباً 20 متر فاصله داشته باشه. البته این 20 متر بدون مانع است و اگه مانع و دیوار و اینجور چیزا باشه حتما این فاصله کمتر میشه. اما ما اینجاییم برای تست کیفیت صدا و همینطور تست لول‌های مختلف نویز کنسلینگ. الان صدایی که دارید میشنوید از میکروفون گرین لاین داره ضبط میشه و تو حالت لول 1 نویز ریداکشن هست. منتها از اینجا به بعد رفتیم تو لول 2. صدای بیشتری از اطراف باید حذف بشه و صدای من قوی‌تر به گوش شما برسه. اون صدای مزاحم اذیت کننده نباید خیلی واسهتون واضح باشه. اینجا کاملا محیط بازی و رفت آمد باعث میشه که صدای همهمه و صدای محیط زیاد باشه و صدای من خیلی واضح نباشه.
الان تو لول 3 نویز کنسلینگ هستیم و نویزی که داره از اطراف گرفته میشه اون میزان کیفیت صدا رو نشون میده و در واقع اینجاست که میکروفون خوب از میکروفون بد تشخیص داده میشه. این حالتیه که نویز ریداکشن کلا فعال نیست. روی چراغ سفید رنگ هستیم و به صورت عادی داره صدا ضبط میشه. یه تست دیگه میخوام انجام بدم و اون فاصله گرفتن از گیرنده است. پس شروع میکنم به راه رفتن و بعد چند قدم دوباره باهاتون صحبت میکنم. الان کیفیت صدا که مطمئنا فرق نکرده، اتصال برقراره. یه چند قدم دیگه راه میرم و تو این فاصله هم تست میکنیم ببینیم میکروفون همچنان میتونه اتصالش با گیرنده رو داشته باشه یا نه. یه چند قدم دیگه هم راه میرم. الان تقریبا 17 متر فاصله داریم و اتصال میکروفون هنوز برقراره. یه چند قدم دیگه هم راه برم. خب چون اتصال قطع نشد چند قدم دیگه هم میریم بیرون آیتی و اینجا اتفاقا شاید اون حالت نویز بهتر بتونید تست کنید. همینطوری که دیدید تقریبا 20 متری که خودش میگه رو جواب میده. البته اون آخر که دور شده بودم آدما رد میشدن تاثیر میذاشت، ولی فکر میکنم روی 16 17 متر بدون مشکل میتونید که اتصال بین میکروفون و گیرنده رو داشته باشید. راستی حساسیت میکروفون هم بهتون بگم که منفی 42 دسیبله و این حساسیت مناسبیه که میتونه کمک بکنه صدای با کیفیتی ضبط کنید. روی میکروفون ها یک کلید هست. همونطوری که گفتم با زدن کلید میتونید بین دو تا حالت نویز ریداکشن و حالت نرمال تغییر مود داشته باشید. نمایشگر هم کمکتون میکنه که بدونید تو چه مودی قرار گرفتید. حالت چراغ سفید برای حالت نرماله و چراغ سبز برای حالت نویز ریداکشن. اما علاوه بر کلیدی که روی میکروفون ها هست یک کلیدم روی گیرنده است که تو حالتی که نویز ریداکشن روشن باشه شما با کلیدی که روی گیرنده است میتونید 3 تا لول مختلف نویز ریداکشن رو انتخاب بکنید. فقط باید دقت کنید که فقط یک بار کلیک کنید، چند ثانیه صبر کنید، دوباره یک بار کلیک کنید میره لول 2 و دوباره چند ثانیه صبر کنید یک بار کلیک کنید میره لول 3. این چشمک زدن چراغ هم کمکتون میکنه که باز متوجه بشید که تو کدوم لول یا سطح نویز ریداکشن قرار گرفتید. اما یه قابلیت دیگه هم این میکروفون داره، اینکه با 2 بار زدن این کلید میتونید وایس چنجر رو انتخاب کنید یا فعال بکنید. دوباره تو اون حالت 3 تا سطح یا 3 تا صدای مختلف وجود داره. صدای اولی صدای نرماله، صدای زیر ما داریم و صدای بم که برای انتخاب هر کدوم نیاز 2 بار کلیک کنید. اینجاست که باید دقت کنید. یه بار کلیک کردن سطح نویز ریداکشن رو انتخاب میکنه، 2 بار کلیک کردن کلا صدا رو تغییر میده. الان میخوایم تست تغییر صدا رو انجام بدیم. 2 بار کلید ریسیور رو میزنیم و صدای من تغییر میکنه. دوباره دیگه کلید ریسیور رو میزنیم، صدای من دوباره مجدد تغییر میکنه و این بار با زدن 2 بار کلید مجددا صدای من به حالت نرمال عادی برمیگرده. اینطوری یه جاهایی برای استریم یا ویدیوهای خاص میتونید از این تغییر صدا هم استفاده کنید. مجموعه ویژگی‌هایی که راجع به میکروفون گفتیم و تستایی که کردیم و تو ذهنتون داشته باشید و در نظر بگیرید که قیمت این مدل زیر 2 میلیون تومان. فکر میکنم با توجه به این موارد برای کسایی که میخوان تولید محتوا بکنن و تو گام اول قرار گرفتن این میکروفون میتونه گزینه خرید مناسبی باشه که کیفیت خوبی بهشون میده، نویز کنسلینگ معمولی و مناسبی داره و از طرف دیگه ویژگی‌های خوبی هم داره اما قیمت زیادی نداره. دمتون گرم که ویدیو رو تا اینجا دیدید و امیدوارم که ویدیو برای تولید کنندگان محتوا واقعا به درد بخوره. خیلی دوستتون داریم.